بفرمایید داماد عزیزم، بخور گلو تازه شه. شما کی دوماتدار شدید؟ مگه زهرا همش به فاطمه نمیگفت باز داداش اومد منو گرفت و ترشیدی؟ کی دوماتدار شدید؟ کی اومد اون افریته رو گرفت؟ مرسی مادر جون. خوش می‌کنم دختر خوشگل خودم. دوستان آخ جون تو ویدیو آب نیست، چای نیست، شربت هست، ولی شربت زعفرانی، شربت پرتقاله. این ویدیو جدید هست. میشه تکونی به خودت بدی بلند سفره بنزی دومادم گرسنه نشه ها. چشم مامان جان. او زهرا جان به عنوان عروس خانواده چشم گفتنم بعد ما هر جا شما رو دیدیم انداختی دستو تو جر دادی. اولین باریه که تصمیم تایم پاره نکردی و داری درست رفتار می‌کنی. مادر جان قدر این صحنه رو بدون. هر 100 سال یک بار اتفاق میفته. مادر جون فدات شم، منم بیام کمک. این اومد اون افریته رو گرفت. نه دوماد عزیزم، تو نور چشمی منی. برای چی بلند شی؟ خودش آماده میکنه. تو بشین، مامان همیشه حواسش به ما هست. مامان تو حرف نزن، دو تا بزرگتر دارن صحبت میکنن. خودت کم فتنه بودی، شوهرت هم اضافه شد. اون بیچاره میدونه کیو گرفته؟ میدونه چه سلیطه‌ایو گرفته؟ چرا همیشه رو زهرا گارد داری؟ من جواب تو میدم، چون زهرا به تنهایی پس خودش برمیاد. زهرا رو بنداز تو قفسشی، شیرا رو میجوه میاد بیرون. اگه پوریا عزیز کرده و دومادته، زهرا هم عروس ارتباط هواشو داشته باشه. نه پوریا هنوز جاپاش صفر نشده، بعد کسی نمیومد اون فتنه رو بگیره که دارن براش دون میپاشن. پوریا هم جاش صفر شه میرینم تو دهنش. خیالت راحت. قدیم گفتن داماد ستون خونه است. ستون خونه رو من به پسر ارشد نمیگفتم، ما تا حالا نشیده بودیم بگن داماد ستون خونه. خیلی دارید دیگه دون میپاشید، یعنی قشنگ جنسو انداختید به پسر مردم. هیچ کم حق نداره به تو مود من حرف بزنی، چون گوشتم زیر دندونشه. تو یکم دهنتو ببند. مامان این کارا چیه دیگه؟ بس دیگه. مادر جان خوبید؟ ببخشید من گو اضافه خوردم رو ویدیو شما ریاکت رفتم. یه تراپیست خوب بهتون معرفی کنم اگر پشت تلفن تو دهن منم نمیزنید. مادر جان شما سنی ازتون گذشته، بعد یونس جان هم بزرگ شده. یونس الان باید تو دهن نهنگ می بود. شانس آوردیم تاریخ جابجا شد، اونم از سن کتک زدنش گذشته. زهرا دیگه اینجا جای ما نیست، بیا بریم. من طبق معمول نفهمیدم نکته اخلاقی ویدیو. گوشتمون رو ندیم زیر دندون، نه یعنی گوشت دخترمون رو ندیم زیر، نه بدتر شد که دخترمون رو ندیم زیر اونم که داماددار نشیم. داماددار شدیم هواشو داشته باشیم، برینیم به عروس و دامادو بینشون فرق بذاریم، بزنیم تو دهن بچه‌مون. مادر جان شما اون خانواده رو تنهایی ریدی توش، به خدا خیلی بد تربیت کردیم خانواده. ما هیچی نفهمیدیم، فقط فهمیدیم که این بعد شربت پرتقال بخوریم جای شربت زعفرون.